بسم الله الرحمن الرحیم. دوستا امروز ما میخوایم تلنت یا SSH ارچه با واسطه دو آی پی بتونیم اکسس بکنیم در یک سینگل انترفیس با یک پی سی. البته در پکت ریسر کار نمیشه، باید ریال روتر داشته باشیم. کنسول کیبل وصل میکنیم و کام نمبرش پیدا میکنیم که کام نمبرش چند است. از دیوایس منیجر قسمت کامل پی تی کام 7 بعد با واسطه پوتی میتونیم پیش بریم. کام نمبر 7 و اپیرنس رو بزرگتر میکنم که ببینیم بهتر کاماندار ببینیم. حالا که در کانفیگ ترمینال میریم و انترفیس gig0/1 که با نتورک ما وصل است. البته در روتری که واقعی یا جینستری باشه کار میکنم، با پکت ریسر یا سافتور منظور سیمولیتور پکت ریسر درست کار نمیکنه. حالا آی پی آدرس رو 192.168.1.1 با سابنت ماسک 255.255.0 و همچنان یک آی پی دیگه هم میتیم. هدف ما است که در یک انترفیس دو آی پی داشته باشیم و با هر دو آی پی بتونیم مثلا تلنت و SSH بتونیم لاگین شیم. نتورک ما هم جدا نمیشه و کار ما هم صورت میگیره. 172.16.1.1 با سابنت ماسک 255.0.0 فقط در آخرش یک سکندری اضافه میکنیم، انتر میکنیم و نوش داون برش میزنیم. حالا شو رنینگ کانفیگ اینترفیس گیگ 0 برای ما شما اینجا دو آی پی رو نشان میده که یک آی پی اصلی ما شماست و یک آی پی سکندری ما، یعنی به هر دو آی پی میشه ما با روتر یا با روتر نتورک ما اکسس داشته باشیم و دسترسی داشته باشیم. حالا به پی سی میریم، این cpa.cp را تایپ میکنیم و بعد در پراپرتیز میریم، آی پی ورژن 4 آی پی اثر اینا رو اول با 192.168.1.1 و دیفالت راوتینگ با دیفالت گیتوی 192.168.1.1 اپلای میکنیم. ما قبل تلنت کانفیگر کردیم. دوستایی که اگر میخواستن ببینن میتونن ویدیو قبلی را در چینل ببینن و کار بکنن. تلنت 192.168.1.1 تلنت 192.168.1.1 خب چه مشکل نبود؟ خب دیفالت گیتوی من 192.168.1.1 اینجا 2 اوکی تمام. حالا که در سیملی بریم، تلنت 192.168.1.1 پاسوردی که برش تایپ کردیم و اینه یک طریقه دوم با آی پی دوم که ما میخوایم بریم پیش، این cpa.cpl در اینجا فقط آی پی که ما آسان کردیم از اون کلاس برش یک آی پی دیگه میدیم 172.16.1.2 با همین دیفالت گیت پیش هم 172.16.1.1 اوکی برش میگیم اوکی تمام. حالا 170 تلنت برش میزنیم، تلنت 172.16.1.1 و با پاسورد 123 و انیبل 123 یه هم شو رنینگ کانفیگ ما میتونیم ببینیم از با اساس دو آی پی یا هر آی پی که ما به اساس سکندری ازش استفاده کرده باشیم در انترفیس ما میتونیم از استفاده بکنیم.